أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت شهادتین و اجتیازه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند از آن دسته ها ذکر می شد که برای رفع فتنه های دوران خلاف حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرستاده شده بود و در این رابطه شرح و تفصیل پیش دستی حضرت خالد بن ولید به سوی مالک بن نویره در بطاح اینطور بیان شده است که بطاح نام چشمه‌ای در منطقه بنو اسد است. مالک بن نویره به شاخه‌ای از بنو تمیم به نام بنو یرموع تعلق داشت. وی در نهم هجری به مدینه آمده و اسلام آورده بود. او یکی از سرداران قوم خود بود و از میان شجاعان و سوارکاران ماهر عرب شمرده میشد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او مسئولیت جمع‌آوری اموال زکات و از قبیلهش سپرده و به سمت عامل زکات منصوب کرده بودند. اما زمانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درگذشتند و در میان عرب موج ارتداد و شورش اوج گرفت، مالک بن نویره هم یکی از مرتادان گشت. هنگامی که به او خبر درگذشت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، بسیار خوشحال شد و جشن گرفت. زنان خانه‌اش حنا زدند و طبل‌ها نواختند و بسیار خوشی کردند. وی آن مسلمانان قبیله خود را کشت که قائل به وجوب زکات و فرستادن آن به مرکز یعنی مدینه بودند. و از این نکته در خور تأمل است که دلیل عقوبت یا اقدامات سخت گیرانه علیه آن مردم یاغی فقط ارتدادشان نبود، بلکه آنان سعی داشتند مسلمانان را آسیب برسانند. به هر حال در این باره اومده است که مالک بن نویره از یک سو از زکات دادن انکار کرد و اموال جمع شده زکات را به مردم قوم خود پس داد و از طرف دیگر به مدعی دروغین نبوت سجاح ملحق شد که با لشکری بزرگ برای حمله به مدینه آمده بود. معرفی مختصر سر سجاح اینطور آمده است که نامش سجاح دختر حارس، کنیش ام صادر بود. وی کاهن و یکی از سرداران قبایل یاغی و مدعیان نبوت بود که اندی پیش از ارتداد عرب یا در حین آن ادعای نبوت کرده بودند. سجاح از قبیله بنو تمیم بود و از طرف مادر نسبش به بنو تغلب می‌خورد.
که غالبا مسیح بودند و خود سجاه هم مسیحی بود و بنا به قبیله و خاندان مسیح خود عالم شهیر مسیحیت بود. وی از عراق با مریدان خیش آمده بود و قصد حمله به مدینه را داشت. برخی از مورخان به این باورند که سجاه با توطئه ایرانی ها وارد عرب شده بود تا از این طریق بر قدرت و اقتدار دولت رو به افول ایرانی افزایش شود. باری سجاه تحت این عوامل وارد جزیره عرب شد. این کاملا طبیعی بود که وی در عرب اول از همه نزد قوم خود بنو تمیم رفت. در این قبیله گروهی آماده به پرداخت زکات و اطاعت از خلیفه خدا بودند و گروه دیگر این قبیله مخالف آن بودند و یک گروه سوم مردم هم بود که اصلا نمی‌دانستند که چه کار کنند و چه کار نکنند. به هر حال این اختلاف چنان شدت و حدت یافت که بنو تمیم با همدیگر شروع به جنگ کردند. در همین اثنا مردم این قبیله خبر از رسیدن سجاه را شنیدند و دانستند که وی قصد دارد به مدینه رفته و با ارتش ابوبکر بجنگد. آنگاه این اختلاف بیش از پیش شد. سجاه این فکر در سر داشت که ناگهان وارد قبیله بنو تمیم شده و نبوت خود را اعلام نماید و مردم را به بیعت با او دعوت کند و به گمان او تمام قبیله به همراهش می شود. و چون قبیله اویینه مردم بنو تمیم هم خواهند گفت که پیامبر بنو یربو از پیامبر قریش بهتر است، زیرا او فوت کرده و سجاه در قید حیات است. و پس از آن به همراه بنو تمیم راهی مدینه می شود. این نقشه‌اش بود. و پس از پیروزی بر لشکر ابوبکر مدینه را به تصرف خود در می آورد. به هر حال سجاه و مالک بن نویره با همدیگر تماس گرفتند. سجاه به همراه لشکر خود به مرز بنو یربو اتراق کرد و سردار مالک بن نویره را فراخواند و دعوت داد که با هم پیمان صلح بسته و به مدینه حمله بکنیم. مالک این پیشنهاد را پذیرفت، ولی به او مشورت داد که از پیش روی به سوی مدینه منصرف شود و گفت که از رفتن به مدینه و مقابله با لشکر ابوبکر بهتر است که اول مردم مخالف قبیله خود را از پا در بیاورد. سجاه از این مشورت خوشش آمد و گفت هر طور شما بخواهی، چون من زنی قبیله بنی یربو هستم، لذا در این رابطه هر چه تو بگویی مطابق با آن عمل میکنم. سجاه علاوه بر سرداران بنو تمیم سرداران دیگر را نیز به پیمان صلح دعوت کرد، ولی به جز وکی هیچ کسی با دعوتش موافقت نکرد. آنگاه سجاه به همراه مالک وکی به سرداران دیگر حمله کرد، اما طولی نکشید که مالک و وکی متوجه شدند که با پیروی از این زن مرتکب اشتباه فاحشی شدند. وانگهی آنان با این سرداران مصالحت کردند و اسیران همدیگر را به هم برگرداندند و بدین گونه در بنو تمیم صلح و امنیت باز برقرار شد. حال وقتی سجاه دید که کارش به جای نمی رسد و با هدفی که آمده بود نمی تواند برآورده شود، از بنو تمیم فلنگ را به سوی مدینه رهسپار شد. وقتی به دهکده نباح رسید، آنجا اوس بن خزیمه به مصافش آمدند و شکستش دادند و به
این شرط او را گذاشتند که برگردد که دیگر هرگز به سوی مدینه پیش دستی نکند. پس از این رخداد سرداران اهل جزیره در یک جایی جمع شدند و از سجاح پرسیدند حال برای ما چه دستوری است؟ مالک و وکیم با ملت خود صلح کردند، آنان نه به ما کمک میکنند و نه اجازه میدهند که از سرزمینشان رد شویم و با اینان هم این پیمان بسته ایم، لذا راه رفتن به مدینه بر ما بسته شده است. پس بگویید چه کار کنیم؟ سجاح در پاسخ گفت اگر راه مدینه مسدود شده اشکالی ندارد، به یمامه می رویم. گفتند اهل یمامه در شأن و شکوه از ما بسیار بیشترند و بر قدرت و اقتدار مسیلمه بسیار افزوده شده است. در روایتی این هم آمده است که وقتی سرداران لشکر از سجاح درباره اقدام بعدی پرسیدند وی پاسخ داد که به یمامه بروید و همچون کبوتر سری به آنها برسید. در آنجا جنگی بزرگ رخ می‌دهد که پس از آن هیچگاه ندامت و سرشکستگی نصیبتان نمی شود. پس از شنیدن این عبارت مسجع و مکفا که لشکریان آن را وحی تصور می‌کردند، چاره جز پذیرفتن آن را نداشتند. سجاح چون به همراه لشکر خود به یمامه رسید، مسیلمه بسیار نگران شد که اگر وی مشغول جنگ با ارتش سجاح شد، قدرتش ضعیف می شود و لشکر اسلامی به او حمله می کند. وانگاه قبایل اطرافش هم از اطاعتش سرباز خواهند زد. از روی این نگرانی وی قصد مصالحت با سجاح نمود و اول برایش هدایت فرستاد و سپس پیام فرستاد که می‌خواهد شخصاً به دیدن او بیاید. وی اجازه ملاقات داد. مسیلمه به همراه 40 نفر از بنو حنیفه نزدش رفت و در خلوت با او صحبت کرد و در اثنای این گفتگو مسیلمه چند عبارت مسجع و مکفا برای سجاح خواند که وی را بسیار تحت تاثیر قرار داد. آنگاه سجاح هم عباراتی از همان دست برایش خواند. مسیلمه برای اینکه سجاح را به طور کامل حامی خود بسازد این پیشنهاد داد که بهتر نیست ما هر دو نبوت خود را متحد کنیم و با هم دیگر ازدواج کنیم. سجاح این پیشنهاد را پذیرفت و به همراه مسیلمه به اردویش رفت و پس از اقامت 3 روز در اردویش بازگشت و به همراهان خود گفت که وی مسیلمه را بر حق یافته است، لذا با او ازدواج نموده است. مردم از او پرسیدند که آیا مهریه‌ای هم تعیین کرده اید؟ گفت مهریه‌ای تعیین نشده. آنان مشورت دادند که نزد او برگردید و مهریه‌ای را تعیین کنید، زیرا به شخصی همچون شما زیبد که بدون مهریه ازدواج کند. پس وی نزد مسیلمه بازگشت و هدف آمدن خود را بازگو کرد. مسیلمه به خاطر اون نمازهای عشا و فجر را حذف کرد و این مهریه تعیین کرد که نصف درآمد خراج زمین ها را به سجاح بفرستد. سجاح تقاضا کرد که از درآمد سال آینده سهمش را پیش پرداخت کند. مسیلمه نصف درآمد نیمه سال را به او پرداخت کرد و وی با آن اموال به جزیره بازگشت و چند نفر را برای دریافت نیمه دیگر سهمش در بنو حنیفه گذاشت. سجاح مثل قبل در بنو تغلب اقامت گزید. بعداً وی از ادعای نبوت توبه کرد و گفته می شود که اسلام آورده. به باور بعضی مورخان در دوران حضرت عمر اسلام آورده بود. در دوران حکومت حضرت امیر معاویه وقتی قحطی شد، حضرت امیر معاویه وی را به بنو تمیم فرستاد و تا وفاتش همانجا ساکن ماند. حضرت ابوبکر به
حضرت خالد بن ولید دستور داده بود که پس از حل کردن مسئله طلحه اسدی به مصاف مالک بن نویره برود که در بطا ساکن شده است. چون حضرت خالد به بطا آمد آنجا هیچ کس را نیافت، ولی وقتی مالک دید که در مقابل خالد پیروزی امکان پذیر نیست و از این زن سجا هم جدا شده، تمام یاران خود پس فرستاد تا از اموال خود محافظت بکنند و آنها را توصیه کرد که تجمع نکنند. به هر حال حضرت خالد دسته ها را به اعتراف بسیج نمود و به آنها اکیداً دستور داد که به هر کجا که برسند اول مردم را به سوی اسلام دعوت بدهند، کسی که از پذیرفتن آن انکار نمایند دستگیرش کنند و کسی که بجنگد وی را بکشند. یکی از این دسته ها مالک بن نویره را به همراه چند نفر از بنو ثعلبه بن یربو یعنی عاصم، عوید، ارین و جعفر را دستگیر کرد و نزد خالد آوردند. بین گروهی که در حضرت ابو قتاده بود با هم اختلاف کردند. اینجا روایتی از پدر عروه است که بعد از نبرد مردم شهادت دادند: وقتی ما اذان دادیم و اقامت خواندیم و نماز خواندیم و مردم هم آنچنان انجام دادند و دیگران گفتند که این چنین اتفاق رخ نداد. حضرت ابو قتاده از این شهادت داد که او اذان و اقامت گفت و نماز خواند و حضرت خالد به سبب همین اختلافی آنان را زندانی کرد. در مورد قتل مالک بن نویره دو روایت به دست می آیند که مالک دو روایت به دست می آیند که مالک بن نویره به قتل رسانده شده. در روایتی است که آن شب آنچنان سرد بود که هیچ چیزی نتوانست آن را تحمل بکند. وقتی هوا به شدت سرد شد، حضرت خالد به منادی دستور داد و او آنچنان با صدای بلند منادی کرد که ادفعوا اسراکم، اسیران خود را گرم کنید، یعنی آنان را اسبابی مهیا کنید که سرما نخورند. اما همین محاوره بین بنو کنانه به مفهوم دیگر کاربرد داشت، یعنی آنان را به قتل برسانید. سپاهیان از آن برداشت کردند که دستور قتل اسیران داده شده است. آنان تمام اسیران را کشتند. حضرت زرار بن ازور به مالک کش و در روایت دیگر است که عبد بن ازور بهش کشت. وقتی خالد سر و صدا گوش کرد و از چادر خود بیرون آمد، اما تا آن زمان سپاهیان به اسیران کشتن و اکنون هیچ کاری نمی شد. او گفت که کاری که خداوند می خواهد انجام شود آن در هر صورتی به فرجامش می رسد. روایت دیگر هم است که حضرت خالد بن مالک به نویره طلب کرد، او را تنبیه کرد چون او به سجا همکاری کرد و مانع زکات شده بود و او را گفت که آیا بلد نیستید که زکات همکار زکات است، یعنی هر دو حکم یکی را دارند و تو از پرداخت زکات انکار ورزیدید. مالک گفت که صاحب شما همچنین گمان دارد، یعنی به جای این که بگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم این چنین فکر میکرد، به جای رسول از همکار به کار برد. حضرت خالد فرمود که او صاحب ما هستند و صاحب شما نیستند. پس از آن فرمان داد که ای زرار گردنش بزنید و او کشته شد. این هم روایتی در مورد کشتارش است. طبق روایت تاریخ ابو قتاده بابت این با خالد گفتگو کرد و هر دو بحث کردند و ابو قتاده با خالد اختلاف کرد و لشکرها را رها کرد و پیش ابو بکر رفت و از ابو بکر شکایت کرد که خالد به مالک کشته است، در حالی که او مسلمان بود و پس از آن با همسرش عقد کرد و اهل عرب این چنین ازدواج را دوست نمی دارند. حضرت عمر هم از نظر قتاده تایید کرد. حضرت ابوبکر با قتاده به شدت عصبانی شد چون او بدون اجازه امیر لشکر به مدینه آمده بود و فرمان داد که پیش خالد برگردد.
بنابراین ابو قتاده پیش حضرت خالد برگشت. شرح این در تاریخ طبری این چنین آمده است که حضرت عمر در خدمت حضرت ابوبکر عرض نمود که خالد مسئولیت قتل مسلمان بر عهده دارد و اگر این امر به اثبات نمی رسد، اما چیزی که آشکار شده به سبب آن او باید اسیر کرده شود. به هر حال قتل انجام شده است و حضرت عمر به شدت در این امر اصرار ورزیدند، چون حضرت ابوبکر هیچگاه عمال و افسران را هیچگاه اسیر نمی کرد. او به عمر فرمود که ساکت شود. خالد بن ولید از به اشتباه این کار انجام داد و شما چیزی در مورد این نگویید. حضرت ابوبکر قصاص مالک پرداخت کرد. حضرت ابوبکر نامه به خالد نوشت و او را پیش خود طلب کرد و او تمام ماجرا بیان کرد و عذر خواهی کرد. حضرت ابوبکر عذرش را قبول کرد. در روایتی دیگر رخداد حضور حضرت خالد بن ولید در مدینه این چنین بیان شده است: خالد از جنگ برگشت و به مدینه آمد و وارد مسجد نبوی شد. وقتی وارد مسجد شد و حضرت عمر بهش گفت که شما به مسلمانان کشته اید و پس از آن همسرش را آن خود اختیار کردید، به خدا من شما را سنگسار خواهم کرد. خالد واژه‌ای از زبان خود نگفت، چون او گمان کرد که حضرت ابوبکر هم همین می‌خواهد. او پیش حضرت ابوبکر رفت، تمام ماجرا بیان کرد و عذر خواهی کرد و حضرت ابوبکر عذرش را قبول کرد. حضرت ابوبکر ازش راضی شد و او بلند شد و رفت. حضرت عمر در مسجد حضور داشت و خالد گفت: ای پسر ام شمله، پیش من بیایید و چی میخواهید؟ حضرت عمر درک کرد که حضرت ابوبکر ازش راضی شده است و به خاطر همین این چنین حرف میزد. حضرت عمر با آرامش بلند شد و با خالف حرف نزد. طبق روایت دیگر متمم بن نویره برادر مالک پیش حضرت ابوبکر برای قصاص آمد و درخواست کرد که اسیران ما باید آزاد شوند. حضرت ابوبکر درخواستی در مورد اسیران قبول کرد و فرمانی نوشت و قصاص مالک پرداخت کرد. حضرت عمر در مورد حضرت خالد پیش حضرت ابوبکر به شدت اصرار ورزید تا او از عهده کنار شود و گفت که شمشیرش با خون مسلمان آلوده است، و اما حضرت ابوبکر گفت که این چنین اتفاق رخ نخواهد داد و گفت که شمشیری را که خداوند از نیام برای کفار بیرون آورده است اکنون در نیام نخواهم کرد. وقتی حضرت ابوبکر طبق شریعت قصاص را پرداخت کرد، آن زمان عدل برقرار شده بود و نیاز به اقدام دیگر نبود و به خاطر همین حضرت ابوبکر فرمودند که این قصه باید تمام شود. حضرت شاه عبدالعزیز دهلوی در مورد اتهام قتل رخداد نویره پاسخ دادند و توضیح دادند. در کتاب خود تحفه اثنا و عشریه نوشتند: در واقع آنون مفهوم این رخداد را درست بیان نکردند و تا زمانی که تمام اوضاع آشکار نکردند تا آن زمان مورد اتهام نمی کردند. در کتاب‌های سیره و تاریخ شرح این رخداد اینچنین آمده است که وقتی حضرت خالد با نبرد مدعی نبوت طلحه بن خویلد اسدی فرصت پیدا کردند و در حومه بطاح رفتند و گروه نظامی به ناحیه روانه کرد و طبق گفته و روش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنان را راهنمایی می‌کردند. اگر به قومی حمله ور می‌شوید و اگر صدای اذان از آنجا گوش کنید، در آن صورت آنجا جنگ نکنید و اگر صدای اذان گوش نکنید، در آن صورت با زور حمله ور بشوید. ناگهان ابو قتاده در همان لشکر بود
و او مالک بن نویره را دستگیر کرد و پیش حضرت خالد آورد و او را پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رئیس بتا تعیین نموده بودند و او دریافت صدقه بر عهده داشت. ابو قتاده شهادت داد که از آن گوش کردم، اما برخی از همان لشکر گفتند که ما صدای از آن نگوش کردیم. اما برخی از اکابرین از اطراف منطقه این امر را با اثبات بیان کرد که اهل مالک بن نویره با شنید خبر مرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم جشن گرفته بودند. زنان به دستان خود حنا زدند و طبل ورزیدند و شادی کردند و بر سختی مسلمانان جشن گرفته بودند. امر دیگر این چنین اتفاق افتاد هنگام پرسش از مالک بن نویره او در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آنچنان واژگان گفته بودند که کفار و مرتدین در مکالمه عادی به کار می بردند. یعنی قال رجلکم او صاحبکم، یعنی فرد شما یا همکار شما این چنین گفته است. علاوه از این امر دیگر آشکار شده بود وقتی خبر وفات حضرت محمد صلی الله علیه وسلم شنیدند و مالک بن نویره تمام پول صدقه را به مردم بازگرداندند و گفت که شما به سبب وفات این فرد از این سختی نجات پیدا کرده اید. حضرت خالد به سبب این چنین اوضاع و سخن باور کرد که او مرتد شده است و فرمان داد که تا کشته شود و وقتی خبر این به مدینه رسید و ابو قتاده هم با خالد ناراحت شد و پایتخت رسید و خالد را مقصر گرداند. اول گمان حضرت عمر همین بود که خون ناحق شده است و قصاص واجب شده است، اما حضرت ابوبکر به حضرت خالد طلب کرد و بازجویی کرد و تمام رخداد و اوضاع دریافت نمود و بر وی آشکار شد که او مقصر نیست و او تعرض نکرده است و فرمان داد که خدمت به همان مقامی ادامه بدهد. در مورد قتل مالک بن نویره یک مصنف دیگر هم نوشته است که بابت روایت مالک بن نویره اختلاف زیادی وجود دارد و این که آیا ناحق قتل شده است یا سزاوار قتل بود. چیزی که مالک بن نویره نابود کرد کبر و تکبر و انکارش بود. جاهلیت در وجودش پا برجا بود وگرنه بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اطاعت رسول و پرداخت حق زکات به بیت المال چون و چرا نمی کرد. اون نوشت که به نظرم او رأی رئیس شدن حریص بود و همراه این با برخی از سرداران بنو تمیم نفرین داشت، چون آنان اطاعت خلافت اسلام را قبول کردند و تمام بدیهی را پرداخت کردند. کسانی که خلافت را قبول کردند و زکات پرداخت کردند او آنان را دوست نمی داشت. قول و فعل وی از این امر تایید می کرد. او مرتد شد و همکار سجاح شد و شتران زکات را بین اقربا توزیع کرد و امتناع پرداخت زکات به ابوبکر و پندهای مسلمانان از اهل خویش را گوش نکرد. تمام این امور او را مقصر گرداند و آشکار می گردد که او نسبت به اسلام نزدیک کفر بود. او می خواست مسلمان هم خوانده شود اما نزدیک کفر هم بود و اگر دلیلی خلاف نویره برای حجت نباشد در آن صورت امتناع پرداخت زکات برای تکثیرش اکتفا می کند. متقدمین این امر را قبول دارند که او از پرداخت زکات انکار ورزیده بود. در طبقات فخول الشعراء از ابن عبدالسلام است و این امر متفق علیه است که خالد با مالک گفتگو کرد و میخواست او را از حرفهایش قانع کند، اما مالک قبول نکرد و گفت که نماز میخوانم
اما از پرداخت زکات انکار ورزید. امام نووی در شرح مسلم در مورد مرتدین فرموده است که در ضمن آنان کسانی هم بودند که زکات را قبول داشتند و از پرداخت زکات انکار نمی ورزیدند، اما سرداران آن امتناع ورزیدند. برخی مردم می خواستند که زکات پرداخت کنند چون همراه نماز فرضیت نماز هم لازم است، اما سرداران از این کار منع کردند. آنان زکات خود را جمع کردند و خواستند به ابوبکر بفرستند، ولی مالک بن نویره مانع شد و زکات آنان را بین مردم تقسیم کرده. حضرت ابوبکر در مورد مالک بن نویره تحقیق کامل کرد و به این نتیجه رسید که خالد بن ولید از اتهام قتل مالک بن نویره تبرئه است و به دلیل خلیفه بودن وی از نسبه به دیگران بیشتر آگاهی می داشت و نظر عمیق می داشت و همه اخبار به او می رسید و ایمان وی خیلی قوی بود. در تعامل با خالد وی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی کرد و زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچگاه خالد را از مسئولیت برقرار نکرده بود. با وجود اینکه او برخی از موارد صادر شدند که از آن راضی نبودند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عذرش را میپذیرفت و به مردم فرمود که خالد را آزار ندهید، وی از شمشیرهای خداست که خداوند متعال بر کافران تحمیل کرده است. سپس اعتراض دیگری در این زمینه مطرح می شود که حضرت خالد با تمیم بنت منهال ازدواج کردند. ایرادی که در مورد حضرت خالد بن ولید وجود دارد این است که او در زمان جنگ با لیله بنت منهال ازدواج کرد و حتی منتظر عده‌ای نشد. در مورد این ازدواج در تاریخ طبری چنین آمده است: حضرت خالد با تمیم دختر منهال ازدواج کرد و زمان طهار را با پایان رساند، زیرا دوران جنگ اعراب رابطه با زنان را بد می دانستند و به او طعنه می زدند. علامه ابن کثیر می نویسند وقتی لیله بنت منهال حلال شد، حضرت خالد با او ازدواج کرد. علامه ابن خلکان می نویسند که تمیم عده خود را به پایان رساندند و سپس حضرت خالد برای او پیام ازدواج فرستاد و او پذیرفت. حضرت شاه عبدالعزیز دهلوی در پاسخ این اعتراض می نویسند که در واقع این داستان ساخته شده است، زیرا در هیچ کتاب معتبر این روایتی وجود ندارد. این روایت در برخی از کتب غیر معتبر آمده است و آنجا پاسخ هم نقل شده است که مالک بن نویره این زن را از مدتها طلاق داده بود. میگویند او همسر مالک بن نویره بود و او را کشت و بلافاصله با حضرت خالد بن ولید ازدواج کرد و در واقع به همین خاطر مالک را کشته بود تا بتواند با حضرت خالد ازدواج کند. به هر حال میگویند مالک بن نویره از مدتها این زن را طلاق داده بود، اما در اثر جاهلیت او را در خانه خود محبوس کرده بود. و برای شکستن این آیین آیه‌ای نازل شده بود و اذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فلا تعضلوهن، و هنگامی که زنان را طلاق دادید و عده خود را به پایان رساندند مانع آنها نشوید. پس عده این زن خیلی زمان پیش تمام شده بود و ازدواج حلال شد، زیرا او را طلاق داده و او را فقط در خانه خود محبوس کرده بود. نویسنده دیگری در مورد ازدواج حضرت خالد می نویسد که نام تمیم لیله بنت سنان منهال بود و همسر مالک بن نویره بود. در ازدواج با حضرت خالد جدال بزرگ اتفاق افتاد. نکته اصلی این است که برخی از مردم خالد را متهم کردند که مجذوب زیبایی تمیم شده و او را دوست دارد. شکیبایی نداشت و هنگامی حسیر شد بیدرنگ با او ازدواج کرد، یعنی معاذالله این زنا بود.
این داستان ساخته شده است صریحاً دروغ است و اعتباری ندارد، زیرا منابع باستانی حتی در مورد این نشان نمیدهند و منابع قدیمی در مورد این نشان نمیدهند و هیچ مدرکی برای اثبات آن وجود ندارد. علامه ماوردی میگوید خالد مالک را به همین دلیل کشته شده بود که وی زکات را ترک کرده بود و برای این قتلش واجب شد و در نتیجه این ازدواجش با تمیم باطل شد و حکم شرعی در مورد همسران مرتدان این است که وقتی آنان با دارالحرب اتحاد کردن اسیر شوند و نباید کشته شوند، چنان که امام سرقسی اشاره کرده است. هنگامی که تمیم اسیر شد، خالد او را برای خود برگزید و چون حلال شد با او ازدواج کرد و شیخ احمد شاکر در شرح این تعلیق کرده توضیح می‌دهد که خالد تمیم و پسرش را به عنوان غلام خرید و چون اسیر جنگی بودند و عده‌ای برای آنها نیست، فقط این است که اگر حامله باشد نزدیکی سابش تا زمان زایمان حرام است. اگر باردار نباشد فقط تا وقت یک حیض انتظار کند. این مشروع و جایز است و در مورد این ایراد گرفتن جایز نیست. اما مخالفان و دشمنان خالد از این فرصت برای خود غنیمت گرفتن و گمان باطل کردند که مالک بن نویره مسلمان بوده و خالد او را به خاطر همسرش کشته است. همینطور خالد متهم به مخالفت با آداب و سنن عرب از طریق این ازدواج شد و به گفته عقاد خالد بن مالک بن نویره را کشت و با همسرش در میدان جنگ ازدواج کرد که این خلاف آداب و رسوم عرب در جاهلیت و اسلام و نیز خلاف آداب مسلمانان و احکام شرعی است. این قول عقاد دور از واقعیت است. قبل از اسلام در عرب بارها اتفاق می افتاد که بعد از پیروزی در جنگ‌ها و دشمنان بارها با زنان ازدواج می‌کردند و به آن افتخار می‌کردند. این چیزی است که دکتر علی محمد سلابی در مورد کل این ماجرا می‌نویسند. خالد از نظر شرعی عمل حلال انجام داد و راه حلال برای آن در پیش گرفته. این امر از بزرگی هم ثابت است که بهتر از خالد بود اگر بر خالد ایراد گرفته شود که در جنگ یا بلافاصله پس از آن ازدواج کرده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز بلافاصله پس از غزوه مریسه با جویریه بنت حارث ازدواج کرد و او برای قوم خود نعمت بزرگی ثابت شد که به واسطه این ازدواج 100 اعضای خانواده‌اش به دلیل ارتباط با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آزاد شدند، زیرا از خویشاوندان سببی بودند و از آثار مبارک این ازدواج پدرش حارث بن ضرار مسلمان شد. همینطور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بلا فاصله پس از فتح خیبر با حضرت صفیه بنت حی بنت اخطب ازدواج کرد. چون در مورد این امر اسوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیش روی است روانی است که حضرت خالد را اتهام کنند، لذا این را به تفصیل بیان کردم، زیرا برخی از علمای کم سوال حتی امروزه سوال را مطرح میکنند و در حقیقت به حضرت ابوبکر اعتراض میکنند که حضرت عمر در مورد این بر راستی بود و معاذالله حضرت ابوبکر عدل نکرد و حضرت خالد بن ولید نادرست حمایت کرد. هرچند همه این جزئیات توسط حضرت ابوبکر بررسی شده بود، سپس حضرت ابوبکر فیصله داد و خالد را از همه این اتهامات تبرئه کرد. در مورد حرکت حضرت خالد به سوی یمامه گفته شده است که حضرت ابوبکر به خالد بن ولید دستور داده بود که بعد از فرصت از قبیله اسد، غطفان و مالک بن نویره و دیگر به سوی یمامه پیشروی کند و بر آن اصرار ورزیده بود و شریک بن عبد فزاره نقل میکند
برای آن اسرار و زن شریک بن عبد فزاری نقل میکنند که من از کسانی بودم که در جنگ بزاقی شرکت کردم. در خدمت حضرت ابوبکر رفتم و او مرا نزد خالد فرستاد. من نامه‌ای برای حضرت خالد داشتم که در آن نوشته بود که نامت را به وسیله فرستاده تو دریافت کردم. درباره پیروزی در جنگ بزاخه ذکر کردم و آنچه با اسد و غطفان کردی ذکر شده است و نوشته ای که تو به سوی جمامه پیش روی میکنی. به تو توصیه میکنم که برای خدا تقوا داشته باش و با مسلمانان همراه خود با مهربان باش. با آنان مانند یک پدر رفتار کن. هوشدار ای خالد، باید از نخوت و تکبر بنی مغیره احتراز کنین. من حتی درباره تو سخن آن کسانی را هم نپذیرفتم که گفته ایشان را هیچگاه رد نمی کنم. پس هنگام مبارزه با بنی حنیفه مراقب باش. به یاد داشته باش که تا به حال با کسی مثل بنی حنیفه روبرو نشده ای. همه آنها علیه شما هستند و کشورشان بسیار گسترده است. بنابراین وقتی به آنجا رسیدی فرماندهی ارتش را خودت به عهده بگیر. یکی را بر میمنه و یکی را بر میسره و یکی را بر سواران قرار بده و از صحابه بزرگ و مهاجران و انصار که همراه تو هستند پند بگیر و فصل و منزلت آنها را بشناس. وقتی دشمن با آمادگی کامل در میدان نبرد به صف شد بر آنها با شدت حمله کن. تیر در برابر تیر، نیزه در برابر نیزه و شمشیر در برابر شمشیر. اسیران آنان را بکش و از طریق قتل میان آنها ترس ایجاد کن. آنها را در آتش بینداز. هشدار است از طور من سرپیچی نکن و السلام علیک. وقتی خالد نامه را دریافت کرد آنان را خواند و گفت شنیدم و از اطاعت خواهیم کرد. خالد مسلمان را با خود آماده کرد و برای جنگ با بنی حنیفه یعنی مسیلمه کوچ کرد. فرمانده انصار ثابت بن قیس بن شماس بود. کسانی از مرتدین که در راه با او روبرو می شدند و به سختی مجازات می شدند. حضرت ابوبکر لشکر بزرگی با بهترین سلاح‌ها برای محافظت از خالد فرستاد تا هیچ کس نتواند از پشت به لشکر خالد حمله کند. خالد در راه یمامه از بسیاری از قبایل بادیه گذشت که مرتد شدند. با آنها جنگید و آنها را به اسلام بازگرداند. در راه لشکر باقی مانده سجاه را دریافت، آن را کشت و مجازات وحشتناکی داد. سپس بر یمامه حمله کرد. جزئیات جنگ یمامه انشاءالله در ادامه توضیح داده خواهد شد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.